بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک بار دیگر سعادت یار ما شد تا اینکه با این برنامه در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی باشم. امروز در رابطه با بیان علم و عدم کتمان علم با یکدیگر صحبت و گفتگو میکنیم. امیدوارم که الله متعال در این جلسه مطالبی رو که مفید باشند و باعث سعادت دنیا و آخرت ما بشند به زبان من بیاره و با عمل کردن به این مطالب بتوانیم سعادت دنیا و آخرت رو برای خودمون قلم بزنیم. علم یکی از اون نعمت‌هایی است که الله متعال به بندگانش عنایت کرده است و به بندگان ویژه‌اش علم فقه و دانش فقه عنایت می‌کند. چنانچه الله متعال می‌فرماید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید که من یرد الله به خیرا یفقهه فی الدین. کسی را که الله متعال نسبت به اون اراده خیر داشته باشد، به او فقه دین و دانش دین عنایت می کند. در نتیجه کسی را که الله متعال علم عنایت کرده است، دانش عنایت نموده، در واقع در حقش لطف بزرگی کرده، فضل و احسان بزرگی کرده و میدونیم که تمام نعمتهایی رو که الله متعال به ما عنایت می کند در واقع برای این هستند که ما از اون نعمتها در اون جهتی که خواست پروردگار هست، در اون جهتی که الله متعال از ما میخواهد، در اون جهت ازش استفاده بکنیم، نه در جهت نادرستی. علم و دانش برای راهنمایی بشریت هست، برای اینکه انسان را بتواند به قله سعادت برساند، هم در دنیا و هم در آخرت. حالا اگر این علم و دانش نزد افرادی وجود داشته باشد و این افراد این علم و دانش رو منتشر نکنن، گسترشش ندن، بیانش نکنن، خب فایده ندارد. ما در جلسات گذشته گفتیم و به این نکته اشاره کردیم که بعد از محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دیگه پیامبری نخواهد آمد. دیگه پیامبری که مردم را راهنمایی بکند نمی آید. در نتیجه این علما هستند که وظیفه بیان توحید، وظیفه بیان شریعت، وظیفه بیان قرآن، تفسیر قرآن کریم و بیان قرآن کریم رو برای مردم به عهده دارند. و علما در واقع همونطوری که گفتیم وارثان انبیا هستند، به شرط اینکه کار انبیا را انجام بدن. کار انبیا چی بود؟ دعوت مردم به سوی توحید، بیان علم، نشر علم و گسترانیدن علم. به این خاطر کسانی که علم رو کتمان میکنن و کسانی که علم رو میپوشانند و بیان نمیکنن به شدت مورد مذمت پروردگار و وعید شدید پروردگار قرار گرفتند. اونجایی که در سوره مبارکه بقره آیه 159 و 160 الله متعال اینگونه می‌فرماید: ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله و يلعنهم اللاعنون. وعید سختی است، وعید شدیدی است. همانا کسانی که یکتمون ما انزلنا من البینات والهدى میپوشانند، پنهان میکنند، کتمان میکنند اون بینات، دلایل واضح و روشن و هدایتی که پروردگار برای مردم فرستاده، بعد از این که برای مردم بیان کرده در کتاب، یعنی در قرآن یا تورات و انجیل فرقی نمی کند. اولئک یلعنهم الله و یلعنهم اللاعنون. این کس افراد رو هم الله متعال مورد نفرین و لعنت قرار می دهد و هم سایر لعنت کنندگان اینها رو لعنت و نفرین می کنند. الا الذین تابوا و اصلحوا و بینوا. مگر کسانی که راه اصلاح رو در پیش بگیرند، توبه بکنند و بیان بکنند برای مردم. فاولئک اتوب علیهم و انا التواب الرحیم. اینها کسانی هستند که من توبه اونها رو میپذیرم و من توبه پذیر و مهربان هستم.
این آیه وعید شدیدی است برای کسانی که علم و دانشی نزدشون هست، اما این علم و دانش خودشون رو وقت ضرورت و وقت نیاز بیان نمی کنند، برای مردم نمی گویند. فرقی نمی کند که این کسی که علم و دانشی داره جزو علمای اهل کتاب باشد، جزو یهود باشد و یا جزو نصارا باشد. یکی از اقوال این هست، اقوال مفسرین، که این در واقع در رابطه با علمای یهود، احبار یهود، رهبان یهود و نصارا نازل شده است. یعنی اون علمایشون، یعنی اون صوفیانشون، یعنی اون کسانی که در واقع علم تورات داشتند، علم انجیل داشتند. اما وقتی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مبعوث شد، با وجود اینکه ویژگی های پیامبر، صفات پیامبر رو در تورات میدونستند، در انجیل میدونستند، اما برای مردم پنهان کردند، برای مردم بیان نکردند. در روایتی هست که چند نفر از انصار نزد یکی از علمای یهود رفتند و ازش پرسیدند که آیا این شخصی که همکنون محمد که همکنون ادعای پیامبری میکند، شما صفات و ویژگی هایش رو در تورات میبینید و در تورات چنین چیزی وجود دارد درباره محمد صحبتی شده است؟ اون عالم یهودی با وجود اینکه میدانست که در تورات در مورد محمد صلی الله علیه و سلم صحبت شده، اما گفت نه، هیچ مطلبی در مورد محمد در قرآن کریم وارد نشده. در نتیجه میگویند این آیه نازل شد که اون کسانی که علم رو پنهان میکنن و دانش رو پنهان میکنن، بعد از اینکه پروردگار نازل کرده، در تورات نازل کرده، در انجیل نازل کرده ویژگی های محمد صلی الله علیه و سلم رو، ولی اینها رو پنهان میکنن، اینها رو هم خدا لعنت و نفرین میکند و هم سایر لعنت کنندگان و نفرین کنندگان نفرین و لعنت میکنند. علما درباره آیات قرآن کریم و به ویژه آیاتی که شأن نزول دارد، در مورد مسئله خاصی نازل شده، میگویند العبرة بعموم اللفظ لا به خصوص سبب. اعتبار لفظ دارد، نه اون سبب خاص. درسته که این آیه در مورد تعدادی از علمای یهود یا تعدادی از علمای نصارا که صفات و ویژگی های محمد صلی الله علیه و سلم رو در تورات و انجیل میخوندند و پنهان میکردند و برای مردم بیان نمیکردند، درسته که در مورد اونها نازل شده، اما لفظش عام هست، همه رو شامل میشود. هر کسی تا قیام قیامت بیاید، چه از یهود باشد، چه از نصارا باشد، چه از امت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم باشد، اما علم رو کتمان بکند، واقعیت را بپوشاند، حقیقت را بپوشاند، این آیه شامل حالش می شود و لعنت و نفرین خدا و نفرین کنندگان بهش برمیگردد. اینه که باید بسیار مواظب بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در اون حدیث فرمودند که بلغوا عنی ولو آیه، اگر یک آیه هم یاد دارید تبلیغ بکنید، بیان کنید. کسی رو که میطلبند که برای فلان جریان شهادت بده، گواهی بده و ایشون در باره اون جریان اطلاع دارد ولی گواهی نمیدهد، این کتمان علم هست. لعنت و نفرین خدا شامل حالش می شود. به کسی تهمت میزنند، ناروا میگویند، بد و بیراه میگویند، شخصی در اونجا حضور دارد، میداند که این تهمتی که به فلانی میزنند تهمت نادرستی است، اطلاع دارد که تهمت نادرستی است، اما حرف نمیزند و سکوت میکند، این شامل آیه میشود که مورد لعنت و نفرین قرار میگیرد. کسی منکری رو میبیند، توانایی این رو دارد که نصیحت بکند، توانایی این رو دارد که حرف بزند، اما سکوت میکند و حرف نمیزند، چه بسا مورد لعنت پروردگار واقع شود. در نتیجه علم رو باید بیان کرد، دانش رو باید گفت، اگرچه اندک باشد، اگرچه کم باشد، هر کسی به اندازه توانایی خودش. علما یک وظیفه دارند، دعوتگران یک وظیفه دارند، توده های مردمی که نسبت به خیلی از مسائل شرعی، دینی، علمی آگاهی و شناخت دارند هم وظیفه بیان دارند. اگر این کارها صورت بگیرد، مردم علم و دانشی که دارند به دیگران منتقل بکنند، دنیا گلزار می شود، سعادت درش موج می زند و ما میتونیم در دنیا و در آخرت به سعادت برسیم. شما ببینید در بسیاری از جوامع فرهنگ سازی می کنند که مثلا اگر مردم فلان کار رو که بد هست و زشت هست انجام دادن، عکس العمل نشون بدیم به نحوی.
به نحوی نارضایتی خودش مردم بهش نشون بدن، خب دیگه مردم اون کار انجام نمیدن. این هست که اگر ما نسبت به منکرات، نسبت به زشتی ها، نسبت به ترک اعمال عکس العمل نشون بدیم و علممون رو پنهان نکنیم و آشکار بکنیم، قطعا در جامعه سعادت می آید. ابو هریره رضی الله تعالی عنه میگوید که زیاد حدیث بیان میکرد ابو هریره، میدونیم که بعد بهش اعتراض کردند، گفت که من دیگران دنبال کشاورزی و انصار دنبال کشاورزی و مهاجرین دنبال تجارت بودن، من به لقمه‌ای که باعث سیر شدن شکمم باشه اکتفا میکردم و کنار رسول الله صلی الله علیه و آله دنبال علم و دانش بودم. به این خاطر احادیث پیامبر حفظ کردم، رفتم نزد پیامبر گفتم برای من دعا کن که من فراموش میکنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله دعا کرد که من فراموش نکنم و این گونه من احادیث نبی اکرم صلی الله علیه و آله رو فراموش نمیکردم. و بعدش فرمود اگر این آیه در قرآن کریم نمی بود من هیچ حدیثی رو برای شما بیان نمی کردم، ولی چون این وعید شدید در کتاب الهی در قرآن کریم هست من برای شما بیان می کنم و اون همین آیه ان الذين یکتمون ما انزلنا من البینات والهدى، یعنی کسانی که اون چی که ما از بینات و هدایت برایشون فرستادیم پنهانش میکنن، بعد از اینکه برای مردم بیان کردیم خدا و لعنت کنندگان اونها رو لعنت میکنند. ابو هریره رضی الله تعالی عنه میگوید اگر این آیه قرآن کریم نمی بود من هیچ حدیثی رو بیان نمی کردم، اما این آیه مرا می ترساند، این آیه به من نهیب می دهد، این آیه باعث می شود که من نتوانم سکوت بکنم و هر آنچه که از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم بیان بکنم. حدیث دیگر است از حمران رضی الله تعالی عنه که عثمان وضو گرفت و گفت آیا حدیثی رو که از رسول خدا صلی الله علیه و سلم شنیدم برای شما بیان نکنم؟ و بعدش این حدیث رو بیان کرد که هر کسی که خوب وضو بگیرد و نمازش را بخواند الله متعال گناهانی رو که بین این نماز و نماز دیگر مرتکب می شود مغفرت می کند و می بخشد. و بعدش عثمان رضی الله تعالی عنه فرمودند که اگر این آیه و راوی میگوید اگر این آیه ان الذين یکتمون ما انزلنا من البینات اگر این آیه وجود نمی داشت من این حدیث رو برای شما بیان نمی کردم. در نتیجه همه اینها دلیل بر این هستند که بیان علم و گسترش علم جزو واجبات هست و انسان مسلمان هر چقدر که توانایی دارد این کار رو انجام بدهد. درس‌های زیادی در این آیه وجود دارد. درس اول این هست که کتمان علم و پوشیدن علم و دانش اونجایی که باید بیان بشود و ضرورت داشت باشد حرام هست و هر کسی باید به اندازه توان خودش تبلیغ بکند. درس دومی که در این آیه وجود دارد این هست که اگر کسی تا حالا کوتاهی کرده و به هر حال علم رو به هر دلیلی کتمان کرده دیگه توبه بکنه و از این گناه دست بردارد و دیگه کتمان علم نکند. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند التائب من الذنب کمن لا ذنب له، کسی که از گناهی توبه می کند مانند کسی است که هیچ گناهی مرتکب نشده است. توبه یک عالم که میخواهد از کتمان علم توبه بکند در چی هست؟ این هست که علمش رو آشکار بکنه، این هست که مردم رو نصیحت بکند، این هست که کار دعوت و تبلیغ انجام بدهد. سخت است که انسانی در روز قیامت بیاید خدا بهش علم و دانش و شناخت عنایت کرده باشد و این انسان از علم و دانش و شناخت خودش برای نصیحت مردم، برای رسیدن به سعادت مردم استفاده نکرده باشد و در مسیر نادرست حرکت کرده باشد. اینها عذابشون سخت است. در آیه دیگر الله متعال می‌فرماید و اذ اخذ الله میثاق الذین اوتوا الکتاب، و هنگامی که الله متعال از کسانی که کتاب به اونها عنایت کرده پیمان گرفت لتبیننه للناس، این کتاب رو برای مردم بیان میکنید، ولا تکتمونه، و حق ندارید این علم و دانش کتابی که به شما عنایت شده بپوشانید.
فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قلیلا فبئس ما یشترون. تعدادی این دستور و پیمانی را که بسته بودند با پروردگار پشت سرشون انداختند و در برابرش پول ناچیزی، کالای ناچیزی خریدند و گرفتند. خدا میگه فبئس ما یشترون، چه چیز بدی است که در قبال کتمان علم از مردم گرفتند، از جامعه گرفتند. این چیز بدی است، این شما رو به هدف نمیرساند. خدا پیمان گرفته از علما، چه علمای یهود، چه علمای نصارا و چه علمای امت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که علم رو بیان کنند، دانش رو بیان بکنند. متاسفانه امروزی ها خیلی ها به خاطر برخی از مصلحت های شخصی، به خاطر اینکه منافعشون در خطر نیفته، به خاطر اینکه دچار مشکلی نشن در جامعه، علم و دانش رو کتمان میکنن و میپوشانند و برای مردم نمیگن. به خاطر اینکه به پولی برسند، به مالی برسند، به منالی برسند، به منصبی برسند، به جایگاهی برسند، به خاطر اینکه 4 نفر برایشون به راست یا دروغ به به و چه چه بگن، علم رو میپوشانند. برای اینکه فلان پولدار و سرمایه‌دار ناراحت نشه، علمی رو و دعوتی رو که پروردگار گفته باید بیان بکنن، اینو میپوشانند. الله متعال میگوید بعد خیلی چیز بدی شما دریافت میکنید، کالای دنیا، متاع دنیا، منصب دنیوی که شما با کتمان علم به دستش میارید، این خیلی چیز بدی است که شما انجام میدید و حق ندارید این کار رو انجام بدید. این در واقع پیمان محکمی است که پروردگار از بندگان و از انسانها گرفته که حق ندارند در علم الهی رو بپوشونند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیح فرمودند که من سئل عن علم فکتمه الجمه الله بلجام من النار. کسی که علمی بهش از چیزی سوال بشه که در موردش علم داره و اون کتمانش بکنه، بپوشاند، روز قیامت الله متعال او رو با یک افسار آتش جهنم افسار میکند و این گونه اون شخص گرفتار میشود. این است که خیلی از علما و خیلی از بزرگان گفتند که طلب علم یک چیز هست، نگه داشتن علم سخت‌تر از طلب علم هست و عمل کردن به علم سخت‌تر از اون هست. این هست که علم به ما میگوید که در واقع به علممون عمل بکنیم. عمل به علم، یکی از راه‌های عمل به علم گسترش علم، دعوت و امر به معروف و نهی از منکر هست تا اینکه به سعادت برسیم. از اینی که ما را همراهی کردید در جلسه از شما تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.